سلام، با گفتگوی ویژه این هفته خوش آمدید. سالهای متمادی جنگ و ناآرامی در افغانستان صدمات و خسارات جبران ناپذیر به این کشور و مردمانش وارد کرده است. نبود صلح و بروز اختلافات در میان سران سیاسی امنیت و صلح در کشور را به مخاطره انداخت. بیگمان در این تراژدی 20 سال گذشته مردم قربانی اصلی بودند. اردوی افغانستان در 11 روز از هم پاشید و نظام پیشین سقوط کرد. کیها در قضیه 24 اسد مقصر بودند؟ اکنون دنیا به افغانستان با کدام دید می‌نگرد و اینکه افغانستان در حال حاضر به کدام سمت در حال حرکت است؟ مهمان من در این برنامه آقای اسدالله سعادتی، معاون پیشین شورای مصالحه ملی است. آقای سعادتی، بسیار تشکر از فرصتی که به ما دادیم. سلامت باشید. تشکر. در نخست میخوایم بپرسم که حالا اگر یک عقبگرد داشته باشیم به 7 ماه گذشته، چه عامل عمده باعث شد که نظام پیشین سقوط کنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون. بحث گذشته یک بحث جدا از اینکه یک بحث بسیار مفصل و داستان طولانی است، یک بحث بسیار پیچیده و چند بعدی هم هست. یعنی لایه‌های مختلف داخلی، منطقوی و بین المللی داره. بنابراین پرداختن به این شاید بعضا در توان من نباشه، چون ما در یک بخش خاصی از موضوع داخل بودیم که تنها بحث صلح بود. میمانه بحث حکومت، بحث جنگ، بحث میدانهای دیگه ای که ما در اونجا حضور نداشتیم. ولی من فکر میکنم که اگر بخوایم بسیار کوتاه در یک جمله سادهش بسازیم و خلاصش بسازیم، رهبری دولت و رهبری حکومت تقصیر داشت و ما یک رهبر مناسب برای روزهای بحرانی و دشوار نداشتیم که بتونه مدیریت بحران را مدیریت بکنه به اون شکلی که منافع ملی ایجاب میکرد، به اون شکلی که همه در انتظار یک صلح بود. ما متاسفانه یک رهبری بر این روزها نداشتیم. کسی که دولت افغانستان را رهبری میکرد به دلایل زیادی غیر واقع بین بود، شعارگرا بود و بسیار زیاد پابند به قدرت شخصی بود و در کل واقعیت های پیش رو و چشمانداز آینده را نمیتونست به درستی ببینه. به این دلیل ما متاسفانه افغانستان به سمت رفت که ما انتظارش نداشتیم. همه تلاش داشتن که اما اینجا یک سوال پیدا میشه آقای سعادتی. وقتی که به نحو همه اتهام بندازیم به دوش یک شخص، حالا یک حقیقت واضح است که جمهوریت در طول 7 سال گذشته هیچ وقت حداقل به دید آگاهان به تنهایی رهبری نشد. این جمهوریت همیشه تقسیم بود به قدرت 50%. 50% قدرت چطور میتونیم از موضوعاتی که رخ داده منتفی بسازیم نقششانه؟ چطور میتونیم بگوییم که مسئول نبودن این 50% دیگر؟ نمیگیم مسئول نبودن اینا. میخواهیم که اگر مسئولیت هم تقسیم بکنیم عادلانه و منصفانه و درست تقسیم بکنیم. چیزی که به ما و جانب شورای مصالحه ملی برمیگشتی بود که ما واقعا با تمام توان صادقانه تلاش داشتیم که موضوع از طریق صلح و تفاهم حل شود، چیزی که هم به نفع امارت بود و هم به نفع مردم بود و هم به نفع جانب جمهوریت بود. ولی در بخش قدرت و بحث 50% قدرت واقعیت است که حتی شما توافقنامه سیاسی را هم اگر درست بخوانید، ما جانب ما تنها یک مرجع معرفی کننده نامزدها تنها در بخش کابینه بود. مثلا ما در بخش قوت‌های دفاعی و
نظامی به جز بخش کابینه که یک وزیر جانب ما معرفی کردن، در سایر بخش ها قماندانی ها قلوردو، قماندانی های امنیه، بخش امنیتی، اینا اصلا رولی نداشتیم و مطابق اما حداقل وقتی که یک چهره رهبری کننده معرفی میشه، همین به نظر من کافی است که میخوایم این نکته رو توضیح بدیم، مهم است. ما رول نداشتیم و مطابق توافقنامه سیاسی قرار نبود ما در مدیریت حکومت دخیل باشیم. بخش یعنی اگر کسی را معرفی میکردیم من حیث کاندید تحت رهبری و مدیریت رئیس جمهور افغانستان معرفی میکردیم که خود از یک تفکیک وظیفه‌ای بسیار روشن بود. ما نمیخواستیم دخالت بکنیم در امور جنگ، در امور مدیریت جنگ، در امور مدیریت مملکت داری کاری نداشتیم، اصولا کاری نداشتیم. ولی کار ما در این بخش پالیسی سازی و رهبری پروسه صلح بود که البته این هم در تفاهم با حکومت باید انجام میشد. به هر حال من نمیگم هیچ مسئولیتی در این طرف نبود، مسئولیت های بود، ولی چیزی که بود گره به دست ما نبود، نه میدان جنگ به دست ما بود صادقانه، و نه هم ما میتونستیم به زور آقای غنی را وادار بکنیم که از قدرت کنار بره. شما میفهمین که کنار رفتن از قدرت در اون روزها یکی از گام‌های اساسی و ضروری برای صلح بود. ولی وقتی میگیم رهبری مشکل داشت، رهبری آماده نبود. شما میفهمین که بله. حالا سوالی که ایجاد میشه پس این است که شما منعیس کسی که حداقل نیم مردم افغانستان به نحو از این جناح حمایت کرد، وقتی میفهمیدین که قرار است تمامی ساختارها از بین بره، حداقل به گفته خود حکومت این که 70,000 نیروی امنیتی شهید شدن در همین جنگ، چرا صدا بلند نشد؟ چرا گفته نشد که طرفی که قرار است باعث قربانی‌های بیشتر شود مایل نیست که یک ثبات دائمی در افغانستان تامین شود؟ شما در سیاست با انتخاب‌های مختلفی روبرو هستین. شما در یک میدان واقعی عمل بازی میکنین و سیاست مدیریت امور ممکن است. برای ما چند تا مسئله مطرح بود. اول حفظ وحدت جانب جمهوریت برای صلح. ما در بخش جنگش کاری نداشتیم و هر چقدر که اگر اختلافات بین ما و ارگ بیشتر میشد، از دید ما این پروسه را آسیب میزد. بنابراین یکی از مسئولیت‌های ما ایجاد اجماع در سطح ملی بود که در ایجاد اجماع حکومت هم شامل میشد. ما باید من حیث آدرسی که صلح را رهبری و مدیریت میکردیم چند کار میکردیم. احزاب و جریان‌های سیاسی، رهبران جهادی و سیاسی، جامعه مدنی، زنان، رسانه‌ها و حکومت و شخصیت‌های حکومتی و دولتی به شمول پارلمان و حکومت را ما باید در این بخش هماهنگ میکرد و هر چقدر اگر این به رسانه کشانده میشد این آسیب می‌دید. یک نکته دو، ما هیچگاه حرف خود پنهان نکردیم از مردم. شما باید دارین که ما در نقشه راهی که برای صلح بیرون دادیم و مورد بحث هم قرار گرفت، نقدم شد، یک سند بسیار مفصل، در اونجا ما دیدگاه جانب سپیدا را به صورت واضح به عنوان پیش شرط صلح بیان کردیم که حکومت عبوری است، حکومت موقت است. ولی چون جانب حکومت به این تن نداد، ما مجبور بودیم که گزینه دیگر نظر رئیس جمهور هم مطرح بکنیم به عنوان نظری که قدرت باید از طریق انتخابات به حکومت بعدی تحویل شود. میفهمیدیم غیر واقع بینانه است، ولی نظر خود بیان کردیم. این دو. سوم بحثی بود که واقعا از طریق زور ما نه کدام
زور عملی داشتیم که بحث زور و فشار نیست آقای سعادتی. حالا مشخصا چیزی که ما میخوایم بپرسیم این است که نتیجه تمام کار شورای عالی مصالحه 50% دیگر حکومت پس از قدر اتفاقات که افتاد چی بود؟ ببینین ما در برابر یک رویدادی، در برابر یک پیش آمدی قرار گرفتیم همه ما که پروسه شکست خورد و این شکست اگر صادقانه و بی‌طرفانه هم بگی عاملش ما نبودیم. ببینین اگر پروسه در میز مذاکره شکست میخورد یا اگر طور توافقنامه صلح امضا میشد که در او بعضی از اصول اساسی ثبات ساز رعایت نمیشد، بعضی از حقوق اساسی شهروندان رعایت نمیشد، در اونجا شاید مردم در آینده در تاریخ حالا میتونست ما را بگه که اینا مقصر است. ولی پروسه صلح که شکست خورد، یکی از طرف ها که امارت اسلامی است در میدان جنگ آمد کامیاب شد، حکومت را ساقط ساخت. بنابراین ما در میدان جنگ نبودیم، مسئولیت ما هم دفاع در میدان جنگ نبود. از اینجا من فکر نمی کنم، خب من وقتی میگم که ما مسئولیت میپذیریم کمال تواضع است که ما هیچ کسی وقتی کار میکنه فاقد مسئولیت نیست، وقتی صلاحیتی رو میخواد داشته باشه. ولی وقتی ایره میگیم که پروسه از جای دیگه شکست خورد، این یک چیزی واقعی است. بله. پروسه از جای شکست خورد که ما در اونجا نبودیم. بله. فقط با یک سوال دیگه میخوایم به این بحث خاتمه بدیم. وی که شما در قسمت از صحبتاتون اشاره کردین که ما بسیاری از موارد به خاطر از اینکه وحدت سیاسی شکست نخوره خاموش بودیم. این خاموش بودن به قیمت این تمام شد که تمام ساختارهایی که در 20 سال گذشته به نحو ترتیب شده بود با دنیای از آرمان‌ها و آرزوها شکست بخوره. نه اصلا اونطور نیست. شما هر دو رو مقایسه بکنید. بحث خاموشی نبوده، بحث آمدن و رو کردن اختلافات در رسانه مطرح بوده که ما میگم نکردیم. ولی ما در جلسات حضوری، در جلسات رهبری شورای عالی مصالحه، در دیدگاه‌های رسمی، در مصاحبه‌ها، در نقشه راه دیدگاه خود روشن بیان کردیم. ولی با وجود ازش ما مقایسه کنین. اگر ما می آمدیم با نقاط اختلافی به صورت پابلیک از طریق رسانه‌ها انگشت می‌گذاشتیم، به نظر سناریو تغییر میکرد؟ سناریو تغییر نمیکرد. اما فکر نمی‌کنیم بسیار روشن میشد به مردم افغانستان که تصمیم خود میگرفتن. حالا هم هست، بر مردم افغانستان روشن است. ما دیدگاه‌های ما در ثبت است، ریکارد است، سند است، با جانب بین المللی، با جانب طالبان، با ملل متحد، با حکومت، همه چیز واضح بیان کرد. بله. یک کنفرانس قرار بود در ترکیه در بهار سال گذشته برگزار شود که بسیاری از سیاسیون به این باور بودند که این کنفرانس میتونه نامش بن دوم باشه و به نحو آینده افغانستان را رقم بزنه. چرا هیچ وقت این کنفرانس برگزار نشد؟ بله، آمادگی های زیادی گرفته شده بود. میزبان کشور میزبان آمادگی داشت. آمریکایی‌ها به عنوان طرفی که به قول خودشان تسهیل کننده صلح بودن سر ازی بسیار تاکید داشتن. جانب ما آمادگی داشتن، هیئت مشخص شده بود. ولی در اون زمان جانب دیگه صلح که امارت اسلامی یا جانب طالبان بود، اینا آمادگی نگرفتن برای رفتن در ترکیه و بنابراین جلسه به او دلیل دایر نشد. بله، اما گفته های امارت اسلامی چیز دیگر است. اونا متهم میکنن طرف جمهوریت را که حاضر نبودن این جلسه برگزار شد. خب به هر حال تا جایی که ما در جریانیم، اون زمان طرف طالبا ملاحظاتی داشت و حاضر نشدن که در جلسه اشتراک بکنه. تاریخ هم تعیین شده بود، جانب ما حاضر بود. ولی این که ملاحظاتی از اونها چی بود خودشان میتونن در این مورد بحث. سوال دیگه که وجود داره وی است که آیا پیش از این که نظام به او شکل سقوط بکنه امکان تفاهم با امارت اسلامی و به نحو ایجاد یک مکانیزم برای رسیدن به ثبات وجود داشت یا خیر؟ داشت، بالقوت داشت و ما هم به همون امید بسته بودیم. این صادقانه ما بحث ما جانب شورای عالی مصالحه را میگم، جانب دیگر از طرفش صحبت نمیکنم. ما
امید بسته بودیم به صلح، چون میفهمیدیم که هیچ چشم انداز دیگری نیست. جنگ دیگه به بنبست رسیده است. طریق جنگ دیگه هیچ کسی نمیتونه بگه که ما مشکل آینده افغانستان حل میکنیم. هیچ کس، منظور ما جانب دولت و جمهوریت بود. پس تنها راهی که از دید شورای عالی مصالحه باقی بود مصالحه و گفتگو و یک راه حل سیاسی با جانب طالبان بود که با جمهوریت جنگ میکرد. از دید ما این امکان منطقاً وجود داشت و عملاً هم منتفی نبود، وجود داشت، محال نبود، ولی دشواری های بسیار زیاد داشت. یکی از دشواری هایی بود که دید دو طرف در مورد بعضی از مسائل اساسی و کلان از هم فاصله داشتند، تفاوت داشتند و این هم به حیث یک مانع بود در کنار موانع دیگه‌ای که عرض کردیم، یک مانع بود. ولی اگر توافق هم میشد، حالا که قضیه را نگاه میکنیم، این توافق به لحاظ رعایت بعضی اصول و نظریات کلان جانب جمهوریت بسیار حد اقلی می بود. یعنی بسیار بلند پروازانه نگاه کردن در اون زمان فکر میکنم با واقعیت های موجود سازگاری نداشت. بله. اگر روایت شما را هم داشته باشیم از روزی که نظام سقوط کرد، بعد میریم روی وضعیت فعلی، شما اون روز در کجا بودین؟ احتمال از این حداقل برای شما میرفت که نظام در حال سقوط کردن است؟ بله کاملا. ما بعد از اینکه هرات و مزار شریف سقوط کرد و به دنبالش بقیه ولایات سقوط کرد، ما میفهمیدیم که دیگه همه چیز سقوط میکنه. منتها یک نکته بود که ما با او تا حدودی امیدوار بودیم تا آخرین لحظات. او ای بود که یک تلاش در دوحه وجود داشت بین کمیته سیاسی طالبان، جامعه بین المللی، سازمان ملل و شورای عالی مصالحه. و او ای بود که طالبان در یک مدت یک هفته دو هفته وارد کابل نشه، در دروازه های کابل توقف بکنه تا یک هیئت بلندپایه‌ای که تمام صلاحیت ها را خودش داشته باشه و نیاز به برگشت و مشوره به کابل نباشه بره و در اونجا سر یک سلسله مسائل حداقلی، نحوه انتقال قدرت، از هم نپاشیدن بعضی نهادها، به تاراج نرفتن بعضی دارایی‌های دولت، جلوگیری از بعضی خونریزی‌های احتمالی توافق بکنه. سر از این ما امیدواری داشتیم، توافقات هم بود، ولی در روزهای آخر طوری شد که این کار هم به نتیجه نرسید. فکر میکنم که عامل عمده‌اش، شما اگر ما رو متهم نکنین، باز هم آقای غنی بود که با فرار خود این فرصت رو هم از دست داد. من فکر میکنم آقای غنی تصورش این بود که وقتی قدرت برای من نمیمانه و نیست، ما باید روی دست همه بزنیم، یعنی یک فضای برای بازی برای دیگران، برای احزاب سیاسی، برای شورای عالی مصالحه و برای طالبان هم باقی نگذاریم. این یک حدس است. یک حدس دیگه که بعضی ها مطرح میکنه که ممکن خود آقای غنی هم به این حالت راضی بوده و خوشحال بوده و اینا، که یارو باز در این قسمت ها ما کدام اسنادی نداریم. بله. اما با این که در همون روزهای آخر به نحو قضایا را تعقیب میکردین، آیا میتونیم بگوییم که همین فرارم برنامه ریزی شده بود؟ خب امور اشاره کردم. خیلی ها میگه برنامه ریزی شده بود، از عقل دور نیست، ولی نمیشه گفت چون اسنادی در اختیار نداره. اون روز من در دفتر خود بودم در کارت 3، روز شنبه جلسات ما در سپیدار 2 روز پی هم ما جلسه داشتیم، جمعه و شنبه. جمعه دکتر طیب عبدالله از دوحه برگشت. در دوحه یک جلسه بود، جلسه کشورهای منطقه و امریکا و اینا، یعنی مذاکره مستقیم بین ما و طالبان نبود، ولی هر دو طرف در اون جلسه بودن. بحثایی که در حواشی از اون جلسه شده بود، قرار شده بود که بیاید دکتر با صلاحیت برگرده برای اجرای حل. روز جمعه که آمدن جلسه برگزار شد، 9 نفر از رهبران بودن، به صورت محدود در اون جلسه ما بودیم، کلانای افغانستان بودن. روز شنبه باز اون جلسه تکرار شد و در اون جلسه تصمیم گرفته شد که از غنی خواسته شد که از قدرت کنار بره و اگر کنار نرفت تصمیم گرفته شد که خود ما مستقیما وارد گفتگو میشیم
با طالبا و دیگه مجال نمیدیم برش. باز غنی هم دیده شد در روز شنبه بعد از ظهر، منتها غنی هم قبول کرد که من کنار میروم. باز قرار بود که هیئتی که پاکستان میره یک تعداد بره از پاکستان به دوحه، کرزی صاحب دکتر صاحب عبدالله از کابل بره به دوحه، ولی با فرار غنی در بعد از ظهر روز یکشنبه همه رشته ها پنبه شد. درست. به هر حال حالا بگردیم به وضعیت فعلی. تحول بزرگ سیاسی صورت گرفت، امارت اسلامی آمدن زمام امور به دست گرفتن. کماکان 7 ماه مگذر از این تحول سیاسی. این 7 ماه کار امارت اسلامی را چگونه بررسی کردین؟ خب از کدام زاویه آدم ببینه فرق میکنه. از این زاویه اگر ببینیم که طالبا یا امارت اسلامی این بار با تجربه تر هستند. خشونتی که بعضی ها فکر میکردن در افغانستان اتفاق نیفتاد، خونریزی نشد و نسبتاً با مدارا و با تسامح با مخالفین سیاسی خود با مردم ها رفتار کرد. از این زاویه اگه ببینیم خوب بود. از زاویه حکومت داری اگر ببینیم طبعا مشکلات خود داشت و 2-3 تا مشکلی کلان وجود داره که چطور امارت میخواه اینا رو حل بکنه، هنوزم حل نکرد. مثلا ما هنوز یک مبنای حقوقی و قانونی برای حکومت داری نداریم و من نمیدانم بر چی اساس امارت هنوز لازم ندیده که یکی از قوانین اساسی گذشته را یا قانون دوره اشرف غنی و آقای کرزی یا قانون دوره ظاهر شاه گپ گفتشم بود، اینا هنوز اونا را حداقل در او بخشایی که با پالیسیشان مستقیم در تضاد نیست مبنا قرار نداده. یعنی ما در یک خالگاه از لحاظ مبنای قانونی و حقوقی قرار داریم. قوانین عادی هم تا هنوز اکثراً به حالت تعلیق است. این یک بخش که مشکلات خود داشت و من هنوز نمیفهمم مصلحت امارت در چیست که در قسمت تصمیم نگرفته و یک مقدار ساکت است. بحث دوم، بعضی چالش های دیگه هم هست که برای طالبان از لحاظ داخلی و بین المللی تا حدودی میتونه چالش برانگیز باشه، ولی هنوز کمی جدی رفتار کرده کتشان. مثلا تعلیمی دخترها صنف 6 به بالا و مسائل دیگر مشکلاتی هست که امیدوارم اینا حل شد. در مجموع فرصتی کمی هم هست، مشکلات زیادی هم داشتن طالبا. یک نظام به صورت تام و تمام فرو پاشیده بودن و اینا در بعضی نقاط بدون فاقد کدام مبنای چی بودن و لحاظ ساختاری و اداری این مشکلات هم بودن. منتها در این بخشا مشکلات هنوز هم هست. اگر بسیار کوتاه اشاره بکنین، امیدوار هستین با آینده؟ خب دنیا با امید خورده است. اگر امیدواری را از انسان بگیری زندگی از بین میره. ما امیدواریم با آینده. ادامه این گفتگو را پس از وقفه کوتاه دنبال کنید. به ادامه برنامه باز هم خوش آمدین. آقای سادتی، سوال دیگری که وجود داره پس از گذشت 7 ماه از حاکمیت تازه در افغانستان، بی سرنوشتی سیاسی و به رسمیت شناخته نشدن حکومت تازه از معضلات است که در بخش‌های مختلف مردم متأثر ساخته. چقدر ادامه این روند متحمل است؟ خب یقینا مشکلات است. حتی این سوال به سوال قبلی شما هم ربط میگیره که در بخش حکومت داری اگر طالبا حد اقل‌های از مطالبات بین المللی را و منطقوی را فراهم میکردن شاید زودتر به رسمیت شناخته میشد و 2-3 تا موضوع اصلی وجود داره که اختلاف نظر است
بحث حکومت همه شمول، بحث تعلیم دخترها، بحث رعایت بعضی آزادی ها و حقوق بشر، اینا بین طالبا و جامعه جهانی اختلاف نظر است و اینا اگر تا حدودی به مصالحه می رسید شاید امروز در جای بهتری بودیم. منتها من فکر میکنم که سرانجام میره به طرف برسمیت شناسی. این تحلیل شخصی ماست، ولی دیر. اثرات برسمیت نشناختن سر مردم ما تأثیر دارد، تأثیر روانی دارد، تأثیر اقتصادی دارد، تأثیر سیاسی دارد، او شکی نیست. منتها آهسته آهسته میرن، ولی نگرانی که در اینجا هست، این نگرانی برمیگرده به مو صفبندی های جهانی. حالا بحث اوکراین، روی بسیار شدیدی آمریکا و روسیه و نگرانی هایی که هر دو طرف در منطقه و در افغانستان داره، اینا باز هم یک مقدار قضایا را ممکن پیچیده تر. بله. در قسمت بعضی از خواستهایی که جهان از حکومت تازه دارد، دید بسیاری به این است که این موارد مثل حقوق بشر، حکومت همه شمول، رعایت قانون و رعایت حقوق بشر از مسائل است که در روی صحنه پرداخته می شود و دنیا دنبال تامین منافع خودش در افغانستان است. بالفرض شاهد از این بودیم که یکی از مقامات هر شده امارت اسلامی گفت که دنیا با لسای خاص تاکید میکنن که اون چهره ها شامل حکومت تازه شد و بعد مشکلات حل است و حکومت هم همه شمول میشه. حالا بحثی است که چگونه میتونیم یک تفاهم در رابطه با واژه حکومت همه شمول بین حکومت تازه و دنیا پیدا بکنیم و در کنار از اگر قرار باشه چهره هایی که در گذشته، در 20 سال گذشته شامل حکومت بودن، مردم از اونها تجربه خوب نداره و در سخت‌ترین روزا هم شما در جریان هستین که با مردم افغانستان پشت کردن و از کشور فرار کردن. قابل قبول است که این چهره ها بازم به افغانستان برگردن؟ خب بحث چهره ها نیست و نباید هم باشه. افغانستان نباید در گرو چهره ها گذاشته شود و من فکر نمی کنم که دنیا هم بحثشان ای باشه که این چهره ها وارد ساختارهای رسمی دولتی شود. من بعید میدانم خودم. من فکر میکنم که دنیا نگاهش است که تعدادی از چهره های سیاسی که همهشان به یک نحوی متعلق است به بخش‌های از کشور به لحاظ سیاسی و قومی و در گذشته ها منشأ اثر بوده، دنیا شاید منظورش باشه که باید اینا راضی ساخته شود. یعنی راضی ساختن الزاماً این نمی باشه که خودشان بیاید. من هم فکر میکنم که دیگه مجالی برای آمدن خود از اونا در ساختار نیست. بله، اما به نحو در تعریف دیگر نفس همین قضیه است که قدرت شریک میشه و نه، دو تا قصه است. یک قصه شراکت طرف ها در قدرت به صورت بالفعل است که چوکی داشته باشه اینا، یعنی به جای خودش در یک دوران گذار مهم است برای ثبات، برای تفاهم طرف ها، برای اقناع طرف ها مهم است. ولی یک بخش کلانتر از یک دید کلانتر هم مطرح است. شما وقتی میبینین که طرف ها در امر حکومتداری، در امر مبناهای مشروعیت ساز، در امر مسائل ساختاری و حقوقی با هم اختلاف نظر دارن و اگر یا اختلاف نظر خودشون رو رفع بکنه از طریق گفتگو نه از طریق جنگ، این کمک میکنه به ثبات. اینال چی بخوایم چه نخواهیم، بعضی از این چهره ها به یک شکلی در مناطق خودشان نفوذ هم دارن، مثلا احمد مسعود اینا. پس یک راه میانه باید پیدا شد و در این راه میانه بحث این نباشه که خود از اونا وارد ساختار شد، بس این باشه که طرف های سیاسی موجود در افغانستان سر آینده افغانستان اگر بیتونه قناعت بکنه. نمیخوایم بگوییم که کی بر حق است کی بر حق نیست، نظر کدام بهتر است نظر کدام بدتر است، این نمیخوایم بگویم، ولی میخوایم بگویم که تجارب تاریخی دنیا، کشورهای در حال منازعه و پسا منازعه نشان داده که
ما بخصوص حکومتی که فعلا آمده مسئولیت بیشتر داره، اینا اگر با یک دید بازتر، با یک انعطاف بیشتر تلاش بکنه که زمینه های ثبات را تقویت بکنه، زمینه های اختلاف و بی‌ثباتی را از بین ببره، این راهش است که از طریق گفتگو بعضی مسائل را اینا به نتیجه برسه با طرف های دیگه. معنیش این نیست که الا و لابد فعلا جنگ میشه، ممکن جنگ شه ممکن نشه. معنیش این است که ما من حیث یک ملت، من حیث یک کشور نیاز داریم که با هم زندگی کنیم در یک کشور و به صورت آرام زندگی کنیم با یک دیگر. و این یک نیاز یک کشور است، یک ملت است و رایش گفتگوست. میشینه با هم بحث بکنیم. و کمیسیونی که ایجاد شده، من نمیفهم ابعادش، صلاحیتش و مسائلی که دنبال میشه به چه شکل است. این یک فرصت است برای آغاز یک گفتگو، برای باز کردن باب گفتگو با طرف ها. بله، در رابطه با کمیسیون هم سوالی از شما دارم، اما بحثی است که حالا فرض کنیم به گفته شما دنیا نمیخواد که همین چهره خودشون بیان در بدن حکومت داخل شوند، به نحوه میخواین به گفته شما این چهره ها راضی باشن، از نظام حمایت بکنن. حالا سوال این است که اگر فرضاً اینا به نحوه راضی میشن که حداقل نقش در این ساختار داشته باشن، چی توسط خودشان، چی توسط چهره هایی که معرفی میکنن. سوال اساسی است که حاکمیت موجود حاضر به شراکت در قدرت است؟ تا جایی که ما میفهمیم و تا جایی که خودشان بیان کرده امارت و حکومت فعلی، دیدگاه فهم ماست. من قرار نیست که از طرف حکومت صحبت کنم چون نمیفهمم، ولی فهم ما است که حکومت آماده نیست که از آدرس اقوام، از آدرس احزاب، از آدرس مذاهب سهم‌های مشخص را به اطراف قائل شود و فکر میکنه که این باعثی به اعتمادی مجدد و دوام اختلافات مجدد. من کار ندارم این نظر تا چه حد درست است یا نیست. فهم ما از نظریات حکومت فعلی امیز. و به نظر ما باز هم این بعد قضیه زیاد مهم نیست. مهم است به اندازه خود. مهم اون چشمانداز بلند مدتی است که افغانستان من حیث یک کشور با او روبروست برای ثبات، برای توسعه، برای پیشرفت. او است که ما در بخش دولتداری و حکومتداری مبناهای اساسی مشروعیت بخش، مبناها و مکانیزم های گردش قدرت، چرخش قدرت به صورت مسالمت آمیز میتونیم به یک نتیجه برسیم که مسئولیت طالبان در این قسمت بیشتر از همه است چون قدرت حاکم است، یا این که نه، چون در گذشته در تاریخ افغانستان یکی از مشکلات اساسی که ما داشتیم و البته هر کشوری که شبیه افغانستان است داره است که چون مکانیزم های مسالمت آمیز و فیصله بخش برای گردش و احراز قدرت نبوده و نیسته، پس قدرت جذبه داره و همه دنبال قدرت است، همه از طریق زور، از طریق کودتا، از طریق تفنگ رفتن به دنبال قدرت. سوال تاریخی یک نکته دمی قسمت اشاره بکنم. یک نکته سوال تاریخی که پیش مردم افغانستان هست من حیث یک ملت جدا از حکومت فعلی است که آیا ما برای آینده های خود در چشمانداز دراز مدت میتونیم که مکانیزم را تعریف بکنیم که کسایی که میخواد قدرت را بگیره بدون این که از در زور و تفنگ و خونریزی و کودتا داخل شوه میتونه به مکانیزم های روشن‌تر و فیصله بخش قانونی به او برسه یا نه؟ دقیقاً. بله. حالا این که شما اشاره کردین بسیار خوب که قدرت جذبه داره، همگی علاقمند هستند، در بسیاری از موارد با توسل به زور هم این کار شده. وقتی که میگین که یا حداقل تعریف دارین که حاکمیت موجود علاقمندی به شراکت نداره، باز هم فکر میکنین جنگ متحمل است؟ جنگ را آدم نمیتونه کاملا هم نفی بکنه، چون یک تعداد هنوز هم به فکر جنگ است و شعار جنگ میده. ولی شخصا من خودم من حیث یک شهروند
در این مدت 7 ماه هم بسیار فکر کردیم و رایزنی های هم با کسایی که با ما در تماس بودن در بخش هزاره ها، در بخش شیعه ها داشتیم. به این نتیجه رسیدیم که دیگه از طریق جنگ و از طریق تفنگ هیچ کسی به اهدافی که آرزویش داره نمیرسه. طالبان من حیث یک گروه مسلط فعلا جنگ بردنی یک واقعیت است. ممکنه برای بعضی ها یک واقعیت خوشایند باشه، برای بعضی ها یک واقعیت تلخ باشه، ناخوشایند باشه، ولی واقعیت هم است که فعلا اینا جنگ را بردن و پس رفتن به یک جنگ مجددی که پایانش ناپیداست و معلوم نیست ما را به کجا میرسانه، چی نتایجی داره. من فکر میکنم که باب ازی را باید بسته کنم. به می خاطر است که ما با گفتگو تاکید میکنم، نمیگم کس مطالبات خود مطرح نکنه. و طالبان من حیث حکومت، من حیث دولت که فعلا بسان یک دولت آمده افغانستان رو گرفته، باید زمینه ها رو بازتر بکنه، مجال برای صحبت، برای طرح مطالبات اساسی، برای آزادی بیان بده تا مردم تخلیه شه. مردم این تجربه تاریخی بشر است که هر چقدر که این مجالا بیشتر باشه، بس از طریق گفتن و سخن گفتن مردم خود تخلیه بکنه، درست پتانسیل های برای خشونت پایین می. بله. با در نظر داشت تمامی این موارد، دورنمایتان از افغانستان 3 ماه بعد چی است؟ تا 3 ماه بعد از نظر من کدام تحول بزرگ رخ نمیده. کسایی که منتظر جنگ هستن هم از دید من کدام کاری خاصی نمیتونن. اگر کارهای کوچکی در بعضی نقاط انجام شوه، اونا تعیین کننده نیستن برای خودشان، اونایی که دنبال جنگ است. ولی که میگم کار خاصی انجام میشه، حتی تا 3 ماه آینده من بعید میدونم که دولت ها هم کدام تصمیم سیاسی در مورد افغانستان برای به رسمیت شناسیش بشناسه، مگر اینکه طرف مقابل غرب که چین و پاکستان و روسیه هست و کشورهای منطقه بتونه در ظرف 3 ماه کدام تصامیم بگیره. کشورهای غربی فکر میکنم فعلا یک مقدار دورتر به نظر میرسه. من کدام تحول را در ظرف 3 ماه نمیبینم، ولی آرزوی ما است که ما هر روز به طرف بهبودی حرکت کنیم، طرف ثبات، امنیت، آزادی بیشتر و یک حکومت مسئول داشته باشیم. صفبندی های تازه در کشورهای دور و نزدیک، حداقل در منطقه، در حال شکل گیری است. با در نظر داشت جنگ اوکراین بیشتر تقویت میشه این صفبندی ها به نحو قدرت هایی که این طرف هستند مثل چین و روسیه در مقابل منافع آمریکا در منطقه عملا دارن جنگ میکنن. حالا این قدرت ها به نحو یک گرایش به افغانستان هم دارن، به حکومت تازه افغانستان داره. اگر به نحو پای افغانستان به امی صفبندی ها کشانده شود، نزدیکی ایجاد شود بین افغانستان، چین و روسیه، فکر میکنین حداقل امتیازی که افغانستان از این صفبندی ها میتونه بگیره چی است؟ بحث به رسمیت شناختن. اگر قرار شود که از طرف همین قدرت ها به رسمیت شناخته شود، این که به نحو ما در مقابل آمریکا هم قرار میگیریم، وضعیت چگونه خواهد بود؟ بحثی به رسمیت شناختن بحثی ما نیست. درسته که طالبا و امارت میتونه در قسمت لابی بکنه، او موقف دولت هاست به عنوان یک عمل نمادین سیاسی. اگر کشورهای مثل چین، مثل روسیه، مثل کشورهای منطقه به رسمیت بشناسه، دایی غرب نمیتونه کدام اعتراض جدی داشته باشه در قبال افغانستان که چرا شما را دیگر را به رسمیت شناخته. ولی برمیگرده به این که آیا حکومت ما در روابط خارجی و در سیاست خارجی خود چی نوع تعامل و رفتار با کشورهای منطقه و قدرت‌های منطقوی و قدرت‌های جهانی پیش میگیره. ما بحث ما است که افغانستان به لحاظ تاریخی، به لحاظ جغرافیایی، به لحاظ سیاسی نباید
در این صفبندی های حاد جهانی و منطقوی بسیار سیاست را پیش بگیره که یکی از طرف ها فکر بکنه که افغانستان در مقابل ما و به نفع رقیب ما دارد کار میکنه. یعنی به یک نحوی یک سیاست بی‌طرفی فعال و یک سیاست متوازن فعال با همه کشورها را اگر پیش رو بگیره به شمول غرب، من فکر میکنم برای یک کشور مثل افغانستان که آسیب پذیر است بهتر خواهد بود. ولی این را میدانیم که این کارم کار آسان نیست. بازی کردن در یک میدان صاف نیست و همه کشورها در اینجا منافع خود داره. شما اشاره کردین و ما نمیتونیم کشورها رو بگیم شما دنبال منافع خود نگردین. این قاعده نظام بین الملل است و حقوق بین المللی است که کشورها منافع خود میپالند. پس بحث ما است که نباید افغانستان یا امارات به صورت تام و تمام در کفه ترازوی روسیه یا چین طوری سقوط بکنه که غرب اینا را به طرف مقابل خود فکر بکنه. بله. حالا در رابطه با مسائل داخلی افغانستان، مسائلی که کمک میکنه یک دست شویم در مقابل سیاست‌های بیرونی که افغانستان ارائه میده به دنیا، همین کمیسیون جدیدی که تشکیل شده که قرار سیاسیون بیرون از افغانستان را دعوت بکنه، کمیسیون 7 نفری از طرف امارات اسلامی، کارش را چگونه بررسی میکنین؟ چقدر نیاز بود که همچین کمیسیون باید ترتیب میشد؟ فکر کنم نفس ایجاد از این کمیسیون به نفع طالبان و امارات بود و هست، ولی یک فرصتی برای افغانستان و برای طرفهای مقابل هم هست. دو چیزی که در اینجا پیش من مبهم است که به لحاظ سیاسی طالبان یا حکومت فعلی تا کجا آماده است که به صورت جدی قضایا را دنبال میکنه. چون ما و شما بحث کردیم، یک بحث سهمگیری عملی اونا در قدرت است، ممکنه دچار چالش و مشکل باشه از دید طالبان، ولی یک بحث اقناع از اوناست که چطور اونا را از صف مخالفت خشماگین و خصمانه بیرون بکشه و به یک مطالبات سیاسی مسالمت آمیز در داخل افغانستان اونا را قانع بسازه. اگر ای در این حد کار شوه و از کشورهای که در این بخش میتونه طالبان را امارات کمک بکنم کمک گرفته شوه و به صورت فعال و جدی قضیه دنبال شوه، من فکر میکنم که بهتر است، به نفع افغانستان است. و باز هم تاکید میکنیم، ما گفتیم که ما در یک کشور زندگی میکنیم، یک ملتیم و نگاه نفیندشانه و نگاه انکارگرایانه به صورت تام و تمام راه حل های کوتاه مدت است، ثبات بخش نیست. ممکن است در خیلی اوقات یکی از طرف دیگر از میدان بیرون بکنه و به لحاظ عملا با قدرت کنترل بکنه، ولی برای ثبات، برای توسعه، برای پیشرفت باز هم راه بعد از 5 سال 10 سال 20 سال همیست که با یک دیگر بشینیم و مسائل را از طریق گفتگو حل کنیم. با در نظر داشت وضعیت فعلی افغانستان میخوایم بحث جنبندی بکنم. مشکلاتی که وجود داره، حساسیت هایی که وجود داره، چی در داخل و چی در بیرون از افغانستان، بهترین نسخه ای که میتونه بر افغانستان در حال گذار مؤثر تمام شود و بتونه در پیش ثبات سیاسی در افغانستان و همچنین شکوفایی اجتماعی را داشته باشه، چه کارایی باید شود؟ خب بسیار سخت است که آدم در افغانستان نسخه بده با این جنجال ها و سوابق طولانی منازعه و دخالت های بیرونی، ولی چند تا نکته را آدم میتونه من حیث یک شهروند دید خود بیان بکنم. اول طالبا باید من حیث حکومت که فعلا آمده و قدرت را گرفته چند کار انجام بده. یک، با طرفای مقابلی که در بیرون است، کمیسیونی هم که ایجاد کرده، حد اکثر تلاش خود بکنه که اقناع صورت بگیره و اونا بیای وارد یک گفتگوی حد اقلی در برخی از مسائل با طالبان شد و داخل به. دوم، طرف هایی که در بیرون هم هست دست از
از کارهای خصمانه مسلحانه برداره. چون البته این نظر من است، فکر میکنم با زور تفنگ و با جنگ دیگه افغانستان به یک آینده بهتر نمیرسه. دوم، یک دوره گذار که میال هم هست، این دوره گذار یک نقشه راه را برای خود تعریف بکنه و بعضی کارها را انجام بده. یکی از کارهایی را که انجام میده در کنار آوردن چهره‌های سیاسی بیرون، آماده ساختن یک قانون اساسی است که این قانون اساسی در درون خود بعضی حداقل‌های از مسائل ثبات بخش داشته باشه. مثلا اراده مردم در بخش مکانیزم های چرخش و گردش قدرت چطور رعایت میشه که ما دیگه نریم به طرف گرفتن قدرت از راه زور و از راه کودتا و از راه کشتن و بریم از یک راه مسالمت آمیز و مشروع و فیصله بخشی که برای همه قابل قبول باشه. مثلا طالبان سیستم صدارتی و رئیس الوزرایی داره. اگر ما یک پارلمانی داشته باشیم که از رأی مردم، رأی عموم مردم برآمده باشه، این پارلمان بتونه که صدر اعظم یا رئیس الوزرا را انتخاب بکنه، این میشه رأی مردم، اراده مردم تمثیل شد و در قانون اساسی برای رهبری طالبان یک جایی باشه که سازگار باشه با کارهای عملی و خیلی دخالت مستقیم به اجراعات روزمره نداشته باشه. این چطور برش راه حل پیدا میشه؟ بحث دوم است که این قانون اساسی در آینده در کنار بحث اراده مردم با آزادی های اساسی مردم چطور میتونه کنار بیاید و چطور ما یک قرائت منطف معتدل از شریعت و از اسلام میدیم که شریعت و قانون را، چون قانون همهش از شریعت بیرون نمیاد، یک بخشش از شریعت میاد، بخشش از تجارب بشری میاد، از عرف میاد، تو سازگار میکنه و این به لحاظ کلامی و فقهی زمینه داره. افغانستان مسلمانایش به خصوص مسلمانای سنی مذهب پیروی مذهب حنفی است و مذهب حنفی به لحاظ فقهی و کلامی مذهب معتدل است. هیچ طور سازگاری پیدا میکنه و در مجموع ما چطور بتونیم که بعد از این دوره گذار دوره ثبات این منازعات را بستر از این منازعات بخوابانیم و اجازه ندیم که دیگه کسی از طریق زور با هم سخن بگه. بسیار تشکر. سپاسگزار هستم از حضورتان آقای اسدالله سعادتی، معاون پیشین شورای مصالحه ملی افغانستان. سلامت باشید. تشکر. و سپاس از شما که بیننده این گفتگوی ویژه بودید. خدا نگهدار.